تهران، خیابان پهلوی، زیر سینما آتلانتیک، بین کوچه خورشید و رهبان، کاباره باکارا. تهران قدیم ماجراهای خیلی زیادی رو تو دل خودش نگه داشته که یکیش داستان کاباره‌ایه به اسم باکارا که یکی از معروفترین کاباره‌های تهران تو دهه 40 و 50 خورشیدی بود. تو شمال شهر و درست زیر سینما آتلانتیک قرار داشت و جزو معدود کاباره‌های پایتخت بود که مردم به صورت خانوادگی واردش می‌شدن. بیشتر خواننده‌های جوان رادیو تلویزیون ملی هم توی این کاباره برنامه داشتن. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. سینما آتلانتیک یا آفریقای امروزی یکی از بهترین و معروفترین سینمای تهران بود که تو خیابون پهلوی قرار داشت. آتلانتیک اولین سینمای خاورمیانه بود که از تکنولوژی سینراما در اون استفاده شده بود و تو روز 13 بهمن ماه سال 1343 با حضور محمد رضا شاه و شهبانو فرح رسما افتتاح شد. سینمایی پر از خاطره که طبقه زیرزمین اون کاباره باکارا قرار داشت. کاباره‌ای که خیلی از بزرگان آواز هنر اونجا برنامه داشتن. در ورودی کاباره باکارا تو همون خیابون پهلوی و سمت چپ ورودی سینما بود که پله میخورد و میرفت پایین. ماجرای شکلگیری باکارا از اینجا شروع میشه که آشپز هتل و کاباره میامی که اونم تو خیابون پهلوی و سراح عباس‌آباد بود به اسم آرتوش طبقه زیر سینما آتلانتیک رو گرفت و داشت بهش میرسید و بازسازیش میکرد که یه سالی گذشت و مریض شد و دیگه چون نمیتونست کارشو ادامه بده تصمیم گرفت ملکشو بفروشه و خریدار ملک هم محمد کریم ارباب بود. ارباب یکی از ثروتمندان معروف دهه 40 ایران بود. بزرگترین کاباره‌دار ایران و تهیه کننده سینما که همسر خانم جمیله رقصنده معروف هم بود. مردی که گفته شده سواد خوندن و نوشتن نداشت و پای سندا رو مهر انگشتری میزد که قیمت نداشت. اون از قبل مالک کاباره افق طلایی و مولن روژ هم بود. از همون مولن روژ بود که عاشق شده بود و ازدواج هم کرده بود. بله، باکارا و ارباب یه داستان دیگه هم داشت. داستان فاطمه صادقی یا جمیله. تو باکارا بود که ارباب جمیله رو به اوج شهرت رسوند. آوازه جمیله و همسر اولش جواد رفیعی تو لاله‌زار و حتی کل تهران پیچیده بود و همین شد که ارباب از اونا دعوت کرد تا به مولن روژ بیان و برنامه اجرا کنن. ارباب خوب میدونست که استعداد جمیله تو رقص کابارش رو به یکی از بهترین ها تبدیل میکنه. مدت کمی که از شروع کارشون گذشت ارباب دلباخته جمیله شد و اینطور بود که همسرش رو طلاق داد و جمیله هم از رفیعی جدا شد و تو آخرای 17 سالگی با ارباب که دقیقاً 17 سال ازش بزرگتر بود ازدواج کرد. بعد از ازدواج زندگیشون خیلی بهتر و پردرآمدتر از قبل شد و کریم ارباب بعد از مدت‌ها کاباره‌داری تصمیم گرفت تا کاباره‌ای متفاوت رو تو محلی جدید راه اندازی کنه. این بود که طبقه زیرزمین سینما آتلانتیک رو خرید و توی اون محل کاباره باکارا رو تو سال 1348 راه اندازی کرد. تلفیق موسیقی و برنامه‌های مرتبط با اون همراه با خوردن و نوشیدن تو کاباره باکارا به اوج خودش رسید و فضای اونجا با طراحی داخلی عجیب و به کارگیری فرم‌های محرابی و آینه‌کاری‌ها برای سالها جایی برای سرگرمی‌های شبونه خانواده‌ها بود. مشتریای باکارا با پرداخت هزینه‌ای نه چندان زیاد به تماشای برنامه‌های مهیجی میشستن که ارباب گرداننده کاباره ترتیب میداد. اجرا توسط بالرین‌هایی از نقاط مختلف جهان، خوانندگان ایتالیایی و سیاه‌پوست و شوهای مختلف از جمله این برنامه‌ها بود. خواننده‌های ایرانی هم تو باکارا اجرا می‌کردن، مثل ویگن، هایده، مستی، گوگوش، همیرا، کوروس سرهنگزاده و رقصنده همیشگیش هم کسی نبود به جز جمیله همسر مالک باکارا.
میگن تو اون روزا نه تنها خیلی از مردم تهران، حتی مردمی از بقیه شهرها هم برای دیدن رقص جمیله به کاباره باکارا میرفتن. جمیله تو باکارا برای مهمونای برجسته خارجی هم میرقصید، از هنری کسینجر گرفته تا اوناسیس، ثروتمند مشهور یونانی. گفتم بابا من رقصم کردم دیگه نمیتونم برم. گفت نه من از تو خواهش میکنم، من به خاطر تو اومدم و باید برم. گفتم بابا من 9 شبی دارم برنامه میزنم امشب نیومدم تو به خاطر من. گفت نه باید برنامه بزنی، من از تو خواهش میکنم. خلاص دیگه بعد باکارا با جمیله و بقیه هنرمنداش تو اوج بود و حدود 4 سالی درخشید تا اینکه تو سال 1352 محمد کریم ارباب به طور ناگهانی سکته کرد و از دنیا رفت. بعد از فوت ارباب مسئولیت باکارا به گردن جمیله افتاد. جمیله موند و 2 دخترش، دلیله از ازدواج اول و آزیتا از دومین ازدواجش و یه دنیا کار و غم. سختی‌های زیادی پشت سر گذاشت تا تونست خودشو جمع جور کنه و دوباره به کارش برگرده. خود جمیله گفته زمانی که ارباب فوت کرد 5000 نفر براش کار میکردن و چون بعد ارباب نمیتونست تنهایی به همه کارا برسه، مدیریت تعدادی از سینماها و کاباره ها رو واگذار کرد. جمیله باکارا رو به پرویز حجازی اجاره داد. حجازی به صیاد ستارگان معروف بود و صاحب کمپانی معروف پخش صفحه گرامافون آپولو بود. خانواده حجازی حرفه‌ای این کار بودن. برادرش حمید کاباره ونک و پدرش کاباره شکوفه نو رو داشت و بین اونا رقابت شدیدی هم وجود داشت. باکارا با مدیریت حجازی هم خوش درخشید. خواننده ها و گروه ها طبق برنامه‌ای که از قبل مشخص شده بود برنامه اجرا می‌کردند و مردم هم همراه با صرف غذا و نوشیدنی به دیدن برنامه ها مشغول می‌شدند. باکارا یه سالن دیسکوتک داشت که طبقه پایین سالن اصلی بود. برنامه‌هاش از حدود 11 شب شروع می‌شد و تا 3 و 4 صبح ادامه داشت. بیشتر رقصنده‌های خارجی زن بودن و مشتریاش هم برخلاف سالن اصلی اکثرا مرد بودن و تا صبح مشغول بزن و برقص و خوشگذرونی می‌شدن. دیسکوتک هر شب میزبان خیلی از افراد با نفوذ مملکتی و معروف هم بود. خودکشی پرویز حجازی تو سال 1355 شوک بعدی به کاباره باکارا بود. اون تو زمان مرگش صاحب 67% باکارا هم بود. حجازی زن و فرزند داشت و با پونه خواننده هم ماجرای عاشقانه داشتن و مدتها با هم زندگی می‌کردن. چند ماه قبل از خودکشی این دو از هم جدا میشن و شایعه شده بود که بدهی و مشکلات مالی و دوری از پونه باعث خودکشی پرویز حجازی شده. بعد از فوت اون طبق وصیتش برادرش حمید کاباره باکارا رو در اختیار گرفت تا آیدی باکارا رو برای همسر و فرزندانش که تو آمریکا زندگی می‌کردن بفرسته. سالهای بعد از حجازی سالهای منتهی به انقلاب بود. به آتیش کشیدن بانک‌ها، سینماها، کاباره‌ها و مشروب فروشی‌ها همچنان ادامه داشت و هر روز ابعاد وسیع‌تری به خودش می‌گرفت. ساعت 6 صبح روز 14 مرداد 1357 باکارا و سینما آتلانتیک تو آتیش خشم انقلابیون به مدت 14 ساعت سوخت. 2 ساعتی بود که برنامه شبانه باکارا تموم شده بود و کاباره تعطیل بود. آتیش از در ورودی کاباره شروع شد و به سرعت تمام کاباره و بعد سینما رو در بر گرفت و وسایل و تجهیزات داخلی اونها همه در آتش سوخت. سینما آتلانتیک آخرای سال 1358 تعمیر و به بنیاد مستضعفان واگذار شد و با اسم سینما آفریقا کار خودش رو شروع کرد. و باکارا هم به انبار بزرگی تبدیل شد که توی اون فیلم‌ها، نگاتیوها، پوسترها و عکس‌های فیلم‌ها و تجهیزات سینمایی مصادره شده نگهداری می‌شد. و این بود پایان داستان کاباره معروف شهر باکارا. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون.
از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.